در خرابات مغان نور خدا می‌بینم. این عجب بین که چه نوری ز کجا می‌بینم. بوی جوی مولیان آید همی، یاد یار مهربان آید همی. جلوه بر من مفروش ای ملک الحال که تو منزلی در دور دستی هست، بیشک هر مسافر را این چنین دانسته بودم، این چنین دادم. او که روستایی پاکدلی بوده، آیا بزرگواری آدمی بیشتر در آن است که زخم فلاخن و تیر وقت ستم پیشه را تاب آورد؟ صبح شد، صبح چون روی گشود، هیچ کس بر زبر راه نبود. رستم گلاویز شد که انگار در آن پهلوان شکست. آنجا که یک ترانه باز یافته می شود. روز هجران و غم فرقت یار آخر شد. زدم این فال و گذشت اختر و کار آخر شد. آن همه ناز و تنعم که خزان می‌فرمود، عاقبت در قدم باد بهار آخر شد. شکر ایزد که به اقبال کلهگوشه گل، شکر ایزد که به اقبال کلهگوشه گل، نخوت باد دی و شوکت خار آخر شد. صبح امید که بود معتکف پرده غیب، صبح امید که بود معتکف پرده غیب، گو برون آی که کار شب تار آخر شد. آن پریشانی شبهای دراز و غم دل، آن پریشانی شبهای دراز و غم دل، همه در سایه گیسوی نگار آخر شد. باورم نیست ز بدعهدی ایام هنوز، باورم نیست ز بدعهدی ایام هنوز، قصه قصه که در دولت یار آخر شد. ساقیا لطف نمودی قدحت پرمی باد، ساقیا لطف نمودی قدحت پرمی باد، که به تدبیر تو تشویش خمار آخر شد. در شمار ارچه نیاورد کسی حافظ را، در شمار ارچه نیاورد کسی حافظ را، شکر کان مهنت بی حد و شمار آخر شد. درود بر شما، سلام عرض میکنم خدمت همه هموطنان عزیزم و بهروزی و سعادت و کامرانی روزافزون رو از درگاه دادار هور برای یک یک شما مسئلت دارم و خواهانم. گیرم که برکنی دل سنگین ز مهر من، مهر از دلم چگونه توانی که برکنی. ساعات برنامه اگر در نظام اداری مقدار جا به جا شده، اما تلواسه های عاشقی ما برای دیدن شما بزرگواران به بهانه های مختلف بیش از پیشه و گفت که گوشم به راه تا که خبر میده، حز دوست صاحب خبر بیامد و من بیخبر شدم. خدمت شما بزرگواران عرض کنم که به دنبال بهانه هایی هستیم که بعضی از وقایع رو که به نوعی شاید ناخواسته به بعضی وقایع دیگه پیوند خوردن هی یادآوری بکنیم. حالا اون بعضی وقایع که به بعضی وقایع دیگه پیوند میخورن چیه رو الان خدمتتون عرض میکنم. هفته کتاب و کتابخوانی است و نمیدونم چرا تا اسم کتاب و کتابخوانی میاد، به رغم اینکه در تمام جریانهای فرهنگی و هنری و علمی و در انواع گوناگون علم ما کتاب و نشر و مسائلی از این دست رو داریم. نگاه اول و نگاه نخست هر شنونده و خواننده‌ای به علوم انسانی، مناسبات فرهنگی و در این بین بالاخص ادب و هنر یک جامعه دوخته میشه. ما هم بی بهانه نمیدونیم که از این فرصت
نهایت استفاده رو داشته باشیم و یه جورایی بیایم باز دوباره قصه قدیمی رو که با همه هموطنان عزیزمون داریم مطرح کنیم. چیکار کنیم؟ جایگاه کتاب تو این فرهنگ چیه؟ مجله فرهنگی ادبی چکامه درسته که بسیاری از زمان خودش رو درباره مناسبات شعر، هنر، گاهی وقتا جریان‌های فلسفی در مورد ادبیات اختصاص میده، اما از کنار یه همچین یادمان مبارکی نمیتونه به راحتی بگذره. قطعاً جناب آقای دکتر علی آبان بر همه عرایض ولو طولانی بنده با گفتار خودشون صحه خواهند گذاشت و بعد از عرض سلام خدمتشون خواهم گفت که آقای دکتر نقطه آغازین برای یک پردازش بنیادین به این موضوع چی میتونه باشه؟ به نام خدای کتاب و قلم، عرض درود و سلام خدمت شما دوستان گرامی، جناب دکتر، همکاران ارجمندتون و تمام بینندگان ارجمند و فریخته‌ای که در جای جای این جهان پهناور شاید این برنامه هستن. خسته نباشید عرض بکنم و موضوع بسیار ارزشمندی رو مطرح فرمودید، موضوعی که به نام بسیار آشناست اما در حقیقت به کام بسیار قریب، بحث کتاب. ای کاش، من همیشه اول حرفام میگم ای کاش یه دوره‌ای برسه، فرهنگیست دیگه ها، میخوایم بحث فرهنگ بکنیم، یه دوره‌ای برسه که جای کاسه بشقاب که به هم هدیه میدیم از اون کتاب گنده ها انقدیا همیشه از اونایی که دوباره کنار کاسه بشقابا میذارن، نه، از این کتابایی که میتونیم گاهی وقتها در بلای خانمانسوز ترافیک یا در انتظارهایی که به خاطر جامعه صنعتی در انواع مختلف کم هم نداریم به اینا رجوع کنیم. گاهی وقتا روی 2 صفحه 3 صفحه اگه شام نخورین، اگه نهار نخورین، اگه صبحانه نخورین میخوابین، کار میکنید، باور کنید یه وعده غذایی برای خودمون کتابو تعریف کنیم. بله درست. عرض خدمت شما که ابتدا اگه بخوایم از کتاب حرف بزنیم مطمئنا خود این واژه به ذهن ما میاد و به ذهن مخاطب که اصلا کتاب یعنی چی. و خب ابتدا معنی نوشتن رو در ذهن متبادر میکنه، کتاب نوشتن. حالا ما اگه برگردیم حداقل به 5000 سال قبل، 4000 سال قبل، 3000 سال قبل، میبینیم که پیشینیان ما هم تمام تلاششون بر این بود که این نوشتن رو به یادگار بذارن برای آیندگان که بتانن آنچه را که میدانند و قرار هست آیندگان بدانند بنویسند و از بین نره. چال از دوره هخامنشی بگیریم که خط میخی در واقع اون موقع اختراع میشه، در حقیقت همین دغدغه این هست که بنویسند. این نوشتن خب خیلی ارزشمند هست که ما در روایات هم داریم که علوم رو با نوشتن سعی کنید صید کنید، قید العلم بالکتابه، مولا، که این علم از بین نره. تو را خط قید علوم از تو خاطر، چو زنجیر مر مرکب لشکری را. درود بر شما و این حافظه خوب شما. خواهش میکنم. خدمت شما عرضم که کتاب، جمله است از مریک مولف میگه که یک کتاب ارزشمندی که به دنیا میاد، کتاب ارزشمند و خوب که به دنیا میاد، صدها فکر غلط و پلید از دایره هستی رخت در میبنده. اینقدر ارزش کتاب بالاست. یا حضرت مولانا خب شاگرد چلبی میگه آقا حیف این همه علم و این همه فهم و این همه ادب و این همه فقه و بسیار از علومی که داری، آیا حیف نیست که آیندگان ازش بی بهره بشن؟ این رو بگید ما بنویسیم برای آیندگان نگه داریم و این حیفی که بره زیر خاک. در حقیقت نوشتن که اون معنی کتاب هست، این حفظ بسیاری از داشته ها و ذخیره های ارزشمند انسانی است که در طول زمان به دست میاره و به دیگران به یادگار این رو تحویل آیندگان میده. اما این که کتاب اصلا کتاب چه ارزشی و چه فایده‌ای در جامعه داره. خب مسلماً جوامعی که داره کتابی بیشتر هستند، اون جوامع میتونن از نظر تعالی و تکامل و سربلندی و سرافرازی حرف بزرگتری رو برای جهان داشته باشن. حالا کتاب ها گوناگونن، از کتاب آسمانی بگیریم تا کتاب های زمینی. اصولا در جامعه‌ای که به کتاب فکر میکنن، به کتاب مینویسن، به کتاب تحویل ملت میدن، اون جامعه
به نوعی میخواد به تاریخ و به آیندگان و جهان ثابت بکنه که ما هستیم، ما وجود داریم، ما حضور داریم و ما خواهیم ماند. حالا در جوامع گوناگون شما کتاب‌ها رو وقتی بررسی بکنید، آن جامعه در جهان تونسته خودش رو به سطح برسونه که کتاب داشته و همونطور که حضرت علی فرمودین فقط فکر خور و خواب و خشم و شهوت در حقیقت نبوده، فکر این بوده که بنویسه و نوشتن خب کار سختیه، هر کس نمیتونه بنویسه، حتی نوشتن یک مشق ساده برای عده‌ای خیلی سخته. اصلا رودکی هم میگه که تا جهان بود از سر آدم فراز کس نبود از راز دانش بی نیاز. مردمان بخردند در هر زمان راز دانش را به هر گونه زبان گرد کردند و گرامی داشتند تا به سنگندر همی بنگاشتند. بله همینه. دانشان در دل چراغ روشن است و از همه بد بر تن تو جوشن است. این تجلی هم در فرهنگ ما از همون روزگار اولیه داشته. درست. مثلا در دانش که حالا چون از فردوسی فرمودید و شاهنامه از عقب اونور فرمودید که در شاهنامه مخصوصا مثلا دانش و خرد دو مقوله خیلی ارزشمندی است. حالا بحث اینه که در جامعه‌ای که به دانش احترام میذارن، اون جامعه به تبع برای عرضه و عرصه تفکرات خودش گام‌های ارزشمندی رو برمی‌داره. حالا این رو ما اگه مثال بزنیم در کشورهای اروپایی خب عموماً چاپ کتاب خیلی بالاتر هست. حدود 15 سال بعد قبل که من یک آماری رو می‌خوندم در کشورهای اروپایی برای هر 1 میلیون نفر حدود 810 تا کتاب چاپ می‌شد در 15 سال قبل و در ایران برای 1 میلیون نفر حدود 70 تا و در کشورهای آفریقایی حدود 40 تا. ببینید که چقدر تفاوت هست برای کتاب. خب چاپ کتاب. ما پس یک سرفصل رو می‌ذاریم الان بررسی نقاط آسیب شناسی این داستان که در بعد از آماده شد رسانه‌ای که خواهیم داشت در همراهی حضرت علی به اون ادامه میدیم. پس همراه ما باشید بینندگان خوب و نگاه کنیم که شاید امروز شما ولی بزرگوار، پدر، مادر عزیزی که نشستید و میخوای فکر کنی که با چه بینش و با چه عمل کردی نسل بعد خود فرزندت رو میخوای علاقمند به این سازوکار کنی. از زبان کارشناس برنامه ما نکات ارزنده رو قطعاً خواهید شنود. همراه ما باشید. حیران ترم از آینه در مقابل نور، با من در من چیزی است، کسی که زمزمه می کند در من آهسته و پیوسته نام تو را. نبض گل، نفس باغچه، آواز نسیم، نقش صفال، نام تو را از هر زبان میتوان شنید. بی تو هر شب تا سحر شب زنده داری می کنم، در حضور قاب عکست بیقراری می کنم. یاد تو وقتی که در ذهنم شکوفا می شود، باغ بیبار و بر دل را بهاری می کنم. روز و روزگارتون خوش. داشتم نگاه میکردم به درآمدی بر مبانی نقد ادبی ایران و جهان اثر علی آبان، کارشناس محترم برنامه ما که در حوزه نقد کتاب نشون میگاره در حوزه نقد ادبی اثر بله گفتن اینورم چشم ارزنده‌ای گذاشتند و اولش گفتن که نقدها را بود آیا که عیاری گیرند. آیه دکتر، سوالی که ما اینجا داریم اینه که در حال حاضر چون شما به عنوان منتقد ادبی با این کتاب نقد ادبی شاید بیشتر از پیش حرف‌هایی در این زمینه داشته باشید،
جایگاه فعلی کتاب و مطالعه در جامعه ما چیست و راهکارهایی که وقتی میگم جامعه، اون جامعه فرهنگی رو میخوام بگم، سوای مرزهای جغرافیایی و سیاسی، و چگونه میتونیم در بهبود این جریان من و شما و دیگر هموطنان حداقل به عنوان والدین جامعهمون گام برداریم. ممنونم از معرفی کتاب فرمودید. بحث آسیب شناسی که مطرح فرمودید بسیار بحث جالبی است. یعنی ما در حقیقت آسیب هایی که برای کتابخوان و کتاب و نویسنده کتاب در جامعه وجود داره آسیب های فراوانی است. یه زمانی بود در گذشته، عصر حالا 600 700 سال اون طرفتر، شاید 500 سال 300 سال، بزرگترین تفریح بسیاری از آدم ها که اهل فرهنگ بودن کتاب بود، به جهت اینکه حواشی بسیار کم بود. یعنی که ابزار و عواملی برای فاصله گرفتن از خیشتن خیلی کمتر بود. امروز ما حالا تلویزیون داریم، موبایل داریم، کامپیوتر داریم، اینترنت داریم، بسیاری تفریحات و حواشی دیگه‌ای که در حقیقت اینها هرچند در جای خودش این سیر تکنولوژی و پیشرفتش میتونه کارآمد بسیار قوی برای زندگی باشه، اما آسیب‌های خیلی گوناگونی به این بعد فرهنگی ما خورده. چرا؟ برای اینکه در گذشته‌های دور شما زمانی که برق نبود، یه چراغ ساده‌ای بود و فرد نهایتاً از اون چراغ میتونست استفاده این رو بکنه که یه چیزی رو بتونه بخونه، و از اون چراغ نمیتونست استفاده دیگه بکنه که وقتش رو در اون قسمت بره صرف بکنه. هرچند ما انکار نمی کنیم که این تکنولوژی امروز خیلی بهره ها به ما داره میده، اما اینکه فرد به عنوان مثال از 4 بعد از ظهر تا 12 شب پای تلویزیون میشینه، خب فرصتی برای کتاب خوندن به وجود نمیاد. این یه آسیبیه. و در مجموع میخوایم عرض بکنیم که اگر ما بخوایم مطالعات امروز جامعه رو به 2 دسته تقسیم بکنیم، مطالعات حرفه‌ای، مطالعات غیر حرفه‌ای و مطالعاتی که جنبه سرگرمی داره، در واقع حرفه‌ای، نیمه حرفه‌ای و سرگرمی. من فکر میکنم که مطالعات حرفه‌ای ما از 100% نهایتاً 5%، 4%. مطالعات نیمه حرفه‌ای که عرض میکنم، بعضی رمان خونن. این رمان خوندن رو که الان و ضمناً اگه میخوایم رمانم بخونیم، رمان خوب بخونیم. این یه سری رمانایی که با 3 شخصیت هستن، احتمالاً یه خانم یا آقای، دختر، پسر، یکی هم ترجیحاً دچار بیماری صعب العلاج هست، اینا دیگه تقریبا مال به خواب کردن جوامع. رمان‌های خیلی خوب داریم ما. بله. همونطور که فرمودید خواب کردن رو فرمودید، فرق بعضی از ملت‌ها و ملت‌های دیگه اینه که عده‌ای برای اینکه خوابشون نبره کتاب میخونن، عده‌ای برای اینکه خوابشون ببره کتاب میخونن. حالا ممکنه ما یه خورده به این دومی بیشتر عادت کرده باشیم. بله، این آسیب شناسی که عرض کردیم، خوانندگان حرفه‌ای، نیمه حرفه‌ای و در واقع به عنوان سرگرمی که وقت بگذره، من فکر می‌کنم که اون بخش سوم، یعنی تفننی‌ها و سرگرمی‌ها، خیلی درصدش بالاست و متأسفانه اون قسمت رو تحت شعاع قرار داده. و این مشکل ما، مشکل در واقع هم کتابخوان داریم در جامعه، و هم مشکل صاحب کتاب داریم، صاحب قلم داریم، و هم مشکل نشر و انتشار داریم. درست. خب این رو به تبع دیگه من و شما، حالا اهل قلمیم و خواننده‌ای که در واقع داره کتاب میخونه، به تبع نمیتونه. سقراط حکیم میگه آقا شما همونطوری که میخوای بچه رو شربت بخورانی، درشو شیرین میکنی، سرگرم شیرینیه و تلخی رو میخوره خوب میشه. این شیرینی هایی که ما باید مردم رو به سمت کتاب بکشونیم، شیرینی ها کم شده و این شیرینی های کاذب رفته تو نشریات رنگین که مردم به اون سمت دارن میرن. و این نکته آخری که بسیاری از وقت گرانبهای مسئولین ما صرف این میشه که جوانها رو جلوگیری بکنن که اونور نرن، یا جلوشون رو بگیرن که در واقع به اون کاری که دارن انجام میدن دور از کتاب، و چون در کتاب نیستند و مطالعه نمیکنن، یک چیزهایی رو ارزش خودشون میدونن و فکر میکنن اون جز خوبی هاست. مثلا فریاد زدن، مثلا ظاهر نمایی، مثلا جلوه‌گری، مثلا آزار رسوندن. خب خیلی نیروها میان وقتشون رو صرف این میکنن که نگرشون دارن. اگر این جوانها کتابخوان باشن، اون فرد وقت و نیرو نمیذاره که اینها رو نگه داره، بلکه یک مسیر جدیدتر بهشون یاد میده، راهنمایی میکنه آقا جلوتر برید. سپاسگزارم. ما در بخش بعدی برنامه با شما هستیم. یه نگاهی میخوایم داشته باشیم به آیه نگارش. باز همراه شما خواهیم بود و دلتون و دلم و دلمون برای آیه نگارش
قطعا تنگ شده، پس بریم و یه نگاهی به آیین نگارشمون داشته باشیم. حافظ میگه که حسب حالی ننوشتی و شد ایامی چند، محرمی کو که فرستم به تو پیغامی چند. یکی از راههایی که در روزگار ما جزء رفتارهای پسندیده است نوشتن حسب حال هاست. گاهی وقتها نوشتن، حتی ما امروز بیوگرافی و اتوبیوگرافی رو داریم که من مخصوصا در این برنامه میخوام یه تفاوتی بین این دو بگم. ما غالبا وقتی با یکی صحبت میکنیم و یه گزارشگری میره پیش یه نفری میگه ببخشید میشه بیوگرافی خودتون بگین، اگر اون بخواد بگه باید اتوبیوگرافی خودش یا زندگی نامه خودشو بگه یا حسب حال خودشو بگه. بیوگرافی زندگی نامه است که دیگران برای یک فرد نویسند و اتوبیوگرافی زندگی نامه و شرح حالی است که من خودم برای خودم می‌نویسم. مثلا سیر بی سلوک استاد بهاءالدین خرمشاهی اتوبیوگرافی است که ایشون خودشون برای خودشون نوشتند و باغ بیبرگی که آقای مسعود کاخی در مورد مرحوم اخوان ثالث نوشته یک بیوگرافی است. آقای کاخی در مورد مهدی اخوان ثالث کتابی نوشته به نام باغ بیبرگی. خب چه ما بخوایم در این حسب حال ها و چه بخوایم در داستان هایی که داستان کوتاه یا رمان ها به لحاظ نگارشی نکاتی رو بررسی کنیم، باید این مهم رو مد نظر داشته باشیم. یک، قلممون باید یکسان باشه. نگاه کنید، اگر میخواهید ادبی و فاخر بنویسید، این یک دستی باید در نوشتتون وجود داشته باشه. حتی اگر نخواین ادبی و فاخر بنویسید و بخواین از زبان معیار استفاده کنید در نوشتن خودتون، چه در نوشتن اون حسب حال چه در نوشتن اون بیوگرافی، حق ندارید از زبان شکسته استفاده کنید. آخه دلمون واسه اون قدیم ندیما خیلی تنگ شده بود، نمیتونستیم. ما حق نداریم بنویسیم نمیتونستیم، مگر اینکه در جایی بخواهیم نقل قولی از کسی داشته باشیم که اون وقت داخل پرانتز این رو خواهیم آورد. در مورد نقل قول دستمون بازه. مقوله دیگه، اگر کسی میخواد فاخر بنویسه، الزاماً نیازی نیست که از واژگانی که امروز در حوزه زبان ما رایج نیستند و جاری نیستند استفاده بکنه و اون نیک از جای بشد. نیک از جای بشد یه تعبیری است مال تاریخ بیهقی، مال قرن 56، به معنای عصبانی شد. آوردن چنین دست واژگانی در متن فارسی، ولو اینکه گفت در فارسی معیار نباشه، شما بخواید فارسی فاخر بنویسین، یک هنجار شکنی است و به لحاظ ادبی خوب ارزیابی نمیشه. قبل از هر چیز میخوام به شما بگم بنویسید. وقتی ما به املای ننوشته غلط نداره. من گاهی وقتا خودم یه چیزی امروز داشتم برای یه مجموعه سوالی بود، پاسخ تشریم نوشتم. وقتی نوشتم دوباره برگشتم دیدم خب بعضی از نکاتی که اونجا آوردم غلطه. ضمناً چی تلفظ کردم؟ نکات. جمع درست نکته نکات هست. واژه محبت هم نداریم ما، محبت. درسته اگه بگی محبت احتمالاً نه تگرگی میاد نه سیلی، منتها اگر بنده کتمم چپ راسته پوشم هیچ اتفاقی از این دست نمیفته. پس وقتی میگیم نکات تلفظ کنید، بعضیا میگن حالا اگه نکات بگیم چی میشه؟ بندم کتمو چپ راسته پوشم به خدا هیچ نمیشه. زبان ما شأن ما و شخصیت ماست که در قالب واژگان به جهانیان عرضه میکنیم و شخصیت فاخر ایرانی در زبان فاخر ایرانی همواره ماناست. بخش بعدی برنامه رو با شما هموطن عزیز خواهیم بود.
گذشت ثانیه ها امتداد رفتن بود، بیا برای رسیدن تو باش پایانی. اونقدر بیت های زیبا وجود داره که آدم احساس میکنه چقدر کتاب نخونده وجود داره. و آیه دکتر جایگاه کتاب رو فرمودید و صحبت کردیم از اینکه ما میتونیم با رواج مطالعه بسیاری از انرژی هایی که در جامعه به جهت تربیت نسل جوان و نوجوانمون هدر میره رو با ترویج مطالعه و فرهنگ کتابخوانی رواج بدیم. منتها نکته حائز اهمیت این هست که شاید برای مردم ما اگر بدونن یک کتاب علمی و تحقیقاتی چقدر نوشتنش زمان بره، چقدر انرژی میگیره، خب نگاهشون به کتاب متفاوت باشه. و از اون مهمتر این درده توی جامعه، آیا میشه این درد رو ایجاد کرد؟ مولانا میگه آب کم جو تشنگی آور به دست، تا بجوشد آبت از بالا و پست. این که در یک جامعه صرفا ما بگیم کتاب تعدادش زیاد باشه، شما مثالی گفتید که خب البته جای تأمل داره، بگیم برای 1 میلیون نفر 800 جلد کتاب هست. این زیاد بودن کتاب شرط لازم هست، درست، اما اون شرط کافی ایجاد اون درد و ایجاد اون اشتیاق. این به چه صورت مهمه؟ ضمن این که از اون طرف گفتیم که میخوایم که به هر حال میخوایم مطالعه تلخه، سختی اون رو با شیرینی همراه کنیم. از اون ور داستان یه اتفاقی که گفتم شما این ایده رمان خونن به عنوان کتابخوان غیر حرفه‌ای به اونها شما لقب دادی، اگه اشتباه نکنم نیمه حرفه‌ای، نیمه حرفه‌ای لقب دادی. خب این رمان ها خیلی فرق میکنه. رمان اوژنیگرانده بالزاک یا نمیدونم رمان‌های بسیار، این نعمتی تو ذهن من اومد، رمان‌های بسیار خوبی که ما آنا کارینا رو داریم در ادبیات قبل، در ادبیات خودمون رمان‌های خوبی نوشته شده، به هر حال آثاری که در دوره‌های مختلف با فضای مختلف هست. ما این رمان‌ها رمان‌های خوبه، کنارش یه مرتبه داریم یه رمانی اصلا اسمش هم نمیتونم ببرم، چیز بدی هم نیست، ولی سر تا تهش یه نفر دلباخته یکی شده، بعد ته داستان می‌خواسته احتمالاً خودکشی کنه، بعد موفق شده یا نشده. این آخه چیه جوون من بیاد دستش بگیره بخونه، آخرش هم یا بغضش هو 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 گریه میکنه ترکید یا هیچ. چی کار کنیم که علاقه خوب ایجاد بشه؟ البته در گفتار حضرت علی و اون سوالی که مطرح فرمودید نیمی از پاسخ هست، یعنی خیلی هنرمندانه مطرح فرمودید. من اینجا جا داره البته عرض سلام میخواستم داشته باشم خدمت دانشگاهیان، دانشجوها، استادان، فرهنگیان، دانش آموزان، معلمان، کسانی که در طول سال واقعا با کتاب سر و کار دارند. یعنی از ابتدا باید عرض ادب میکردم که فراموش کردم. آقای کیکاووس عنصر المعالی کیکاووس ابن قابوس ابن وشمگیر، من همیشه تو کلاس این رو مثال میزنم. اگر پدر و مادر میخواد ارثیه برای فرزند بذاره، چه ارثیه بالاتر از کتاب؟ خب قابوسنامه رو نوشت برای فرزندش گیلانشاه در 44 باب در قرن پنجم. و این کتاب ممکنه خیلی از دانشجوها وقت میپرسن آقا گیلانشاه چه کاره شد؟ این کاری نشد. اما از اینکه پدر نامش رو در واقع اونجا ثبت کرده و ما هر وقت ما میگیم قابوسنامه گیلانشاه به یاد ما میاد، این بزرگترین میراثی است که خانواده میتونه به فرزندش بده. از این میخوام پل بزنم به اینجا که فرمودید چه باید کرد. متاسفانه، والله یه خورده راحت تر عرض بکنم، متاسفانه فرزندان در خانواده امروزه هنوز هم درگیر اینن که علم بهتر از ثروت. مثلا امروزه یه خورده به نظر میاد که به صورت خیلی کاذب در ذهن جوانترها اینجا افتاده که اول ثروت، اگه وقت شد علم. من که نه، حالا گفتی اول، من که نه هموطن عزیز، اما افرادی مثل آقای دکتر و دیگر کارشناسان خوب و همه که خیلی کتاب میخونن خیلی سرمایه دارند. سرمایه اونی این جیب نیست، از من که خالیه، از تویی سرشار است. سرمایه، مایه سر، این مایه سر رو از هر جا پیدا بکنی، اون وقت سرمایه‌دار واقعی تو هستی. توی ایرانی که هر جا باشی این پرچم سرنگ در کنار تو زیباترین تصویر عالمه. ببخشید چون از علم و ثروت گفتیم، من می‌خواستم بگم نه، سرمایه، چون این گفتین کاذب، چقدر زیبا فرمودید، فضای کاذب، درسته خیلی حرفا هست، منتها بیایم به سرمایه از این زاویه هم نگاه کنیم. خب روانشناسا میگن پدر و مادر در منزل
نیازی نیست که به فرزند بگن این کارو بکن این کارو نکن، چون اصلا تأثیری نداره. بهترین کار اینه که پدر اون کار رو نکنه یا اون کار رو انجام بده و مادرم همچنین. یعنی در واقع تأثیر میذاره روی فرزند. در جامعه امروز ما خب متاسفانه در بین خانواده ها و بزرگترها مطالعه از دست رفته. حالا از آسیب شناسی بکنیم ممکنه فرصت نباشه، یا نهایتاً اینقدر دنبال راحت خواندن باشند که راحت ترها رو بخوانند. و به قولی که از استادان ارجمند بود دکتر جلیل تجلیل میگه وقتی 20 طبقه رو میشه در 5 ثانیه رفت، دیگه فرد نمیاد کلیل و دمنه بخونه، فرد نمیاد رمان 10 جلدی کلیدر بخونه، فرد نمیاد جنگ و صلح بخونه، فرد نمیاد کتاب‌های سنگین‌تری بخونه، چون کار خیلی راحت شده. به همین خاطری که مطالعات سبکتر باب شده و همون خاطری که فرمودید بسیار رمان‌ها که کارشون فقط اینه که نهایتاً طرف رو یا اشکشو در میارن یا احساساتیش بکنن، که اگه نمره بخوایم بدیم در واقع زیر 7 از نظر هنری و اون اندیشه درونی. مثلا این گفت زیر 7 چون 7 قدیم تک ماده بود، خواست بگه تک ماده هم نمیشه بزنن. تک ماده هم نمیشه. جالب بود چند روز قبل من سوار یک تاکسی شدم، دیدم که راننده خیلی حالا برای اینکه راحت حرف بزنه گفت آقا اینجا اصلا جای ماشین پارک نیست که تو این پارک اومدن کتابخونه زدن. کتابخونه به درد کی میخوره؟ یه پارکینگ میزدن، ماشینا میرفتن پارک میکردن اینها. بعد من گفتم فرزند دانش آموزی دانشجویی چیزی دارید؟ گفت بله یه دانشجو دارم یه دانش آموز دارم. گفتم خب از شما بعید این حرفو بزنید. بدون ماشین بدون پارکینگ میتوان زندگی کرد، میتوان گفت من هستم، اما میتوان در واقع بدون ماشین اینها آدم نمیبینه، میتونه حفظ کنه خودشو، اما بدون علم نمیتونه کسی ادعا بکنه من وجود دارم من هستم. چون در واقع علم یعنی تنقید، تنفیذ، تشخیص، تمییز، همه اینها رو در خودش داره. خب کسی که صاحب علم نباشه در واقع وقتی اینا رو نداشته باشه حتی در منزلش هم نمیتونه مدیریت بکنه. بحث ما اینه که فرزندان چگونه به سمت این قضیه برند. وقتی بچه از بچگی ببینه پدر مادرش در این سطح دارن کار میکنن، کتاب میخونن، مینویسن، درباره بسیار چیزا نقد میکنن، این فرزند به خود بار میاد به همون صورت. علت اینه که ما بزرگترها از مطالعه و خواندن فاصله گرفتیم و شاید هم فاصله گرفتیم. عرض کردم آسیب شناسی که خب وقتی ساعت 6 بنده باید برم بیرون، ساعت 10 شب برگردم خونه، شاید فرصت مطالعه برای من کمتر پیش بیاد. اما اگر واقعا تشنه این کار باشم، معتاد به خواندن، معتاد به نوشتن باشم، میگم قراره که 7 ساعت بخوابم، 4 ساعت میخوابم، 3 ساعت رو مینویسم، 3 ساعت رو میخونم. و این افراد میتونن اولین کاری که بکنن فرزندان رو به سمت مطالعه ببرن همین هست. و کسانی که اهل مطالعه‌اند و اهل نوشتنند، خانواده‌ها اینا رو پیدا بکنن و در واقع حرمت بذارن. این حرمت گذاری موجب بشه که اون فرزند بداند که اگر قرار هست علم رو دنبال بکنه این شاخصه ها رو در ادامه داشته باشه. من برای هموطنان عزیز یه نکته علمی هم در خدمت دکتر بگم، اونم اینه که ما در حالا هفته کتاب هستیم، بخشی از کتاب‌های ما کتاب‌های مرجع هستند. در بین کتاب‌های مرجع یه عنوانی داریم به نام کتاب شناسی یا کتابنامه. این کتاب شناسی برای هر رشته متفاوته. مثلا کتاب شناسی حافظ، کتاب شناسی سعدی، کتاب شناسی ناصر خسرو. در این کتاب شناسی ها شما میتونید تمام مقالات و کتابهایی که تا روزگار چاپ این کتاب وجود داشته رو به ترتیب ببینید. همچنین کتابی رو آقای ایرج افشار تحت عنوان کتاب شناسی ایرج، فهرست مقالات ایرج افشار، فهرست مقالات ایرج افشار، می‌خواستم اسمش دقیق بزنم بیاد، تهیه و تنظیم کردن که خب بسیار بسیار ارزنده است. اونهایی که میخوان در زمینه‌های مختلف ادبی به مقالات به صورت منسجم با طبقه بندی موضوع رجوع بکنن، از این کتاب شناسی میشه استفاده کرد. کتابخانه ملی یک نمایه‌ای رو گذاشته، این نمایه رو شما در هر جا که باشید میتونید وارد محفوظات رایانه‌ای بشید در کتابخانه ملی و خلاصه و چکیده آخرین مقالات روز رو در مورد بحث مورد نظرتون داشته باشید که این هم کار بسیار ارزنده است که در کتابخانه ملی صورت گرفته. کتاب که امروز می‌خواستم معرفی کنم بهتون جنبه‌های رمان اردگارد مورگان فاستر هست. اونهایی که دست به قلم دارن گفته بودن در به هر حال پیام‌هایی که داده بودند و بنده نوازی هایی کرده بودن، گفته بودن که کتاب‌هایی در این زمینه معرفی کن، جنبه‌های
رمان هست که مال ادگار مورگان فوستر هست، کتاب ارزنده است. از نویسندگان ایران جمال میرصادقی در 2 جلد باز در مورد عناصر داستان و قصه نویسی صحبت کرده که به اون 2 کتاب هم میشه رجوع کرد. فکر میکنم که در حد 1-2 دقیقه بیشتر زمان نداشته باشیم. اگر من بگم 1 دقیقه و نیم 2 دقیقه زمان داریم آقای دکتر، نیمی از شما و نیمی از من، کلام پایانی. ما مثال بسیار خوبی از شما شنیدیم، قابوسنامه عنصر المعالی کیکاووس ابن قابوس ابن واشمیر زیاری، کتابی است که نوشته، حتی من یاد آوردم از نامه‌های مرحوم دکتر خانلری به فرزندش که نوشته بود: فرزندم، آنچه مرا به نوشتن وامی دارد فاصله بعد مکان نیست، بلکه فاصله زمان است، چون روزگاری که تو به دوران بالندگی و شکفتگی برسی احتمالاً من نباشم. پس به این صورت میتونیم بگیم در یه فضای چند ثانیه‌ای برای ما بفهمید کلام پایانی رو. خواهش می‌کنم. من بازم تشکر می‌کنم از محضرتون و باز هم به خانواده‌های گرامی پدر و مادر عرض بکنم که برای فرزندان ارثی رو باقی بذارید که پس از گذشتن از این دنیا هم نام شما رو و هم نام فرزندان رو جاودانه نگه داره. و 2 تا کتابم، یکی نقد ادبی و دموکراسی از حسین پاینده من معرفی میکنم و غزلیات شمس که دکتر شفیع کدکنی سال قبل این کتاب رو چاپ کرده و بسیار کار خیلی خوبی است، بسیار عالی است، مثل کتاب‌های دیگه دکتر شفیعی برای شناختن بیشتر مولانا و حضرت شمس. عطار رو هم که آثار عطار رو دکتر محمدرضا شفیعی کدکنی تمام آثارش رو با یک شرح بسیار زیبا به چاپ رسوندن که این رو هم ما به خواهندگان این علم معرفی میکنیم. حاشا که زخم ما دهن شکوه وا کند، خود بر میان ناز تو شمشیر بسته ایم. خداحافظتون.